از مارس 2019 سیل بی سابقه ای به مدت چند هفته ادامه یافت و 25 استان از 31 استان ایران را تحت تاثیر قرار داد. 10 میلیون نفر تحت تاثیر سیل قرار گرفتند. 2 میلیون نفر نیازمند کمک هستند. 78 نفر کشته، بیش از 1000 تن زخمی و حدود 400,000 تن آواره شدند. مناطق زراعی در استانهای گلستان، لرستان و خوزستان تحت تاثیر سیل قرار گرفتند. دولت خسارات وارده در بخش بهداشت را حدود 300 میلیون دلار و در بخش کشاورزی حدود 1.5 میلیارد دلار تخمین زده است، اما آمار واقعی ممکن است حتی بالاتر باشد. اقدامات انجام شده از سوی دولت برای تخلیه، امداد و نجات و هشدارهای اولیه زندگی‌های زیادی را نجات داد و از اموال مردم محافظت کرد. آثار سیل بر وضع معیشتی مردم قابل توجه است. 1.8 میلیون وسیله امرار معاش مستقیما تحت تاثیر قرار گرفتند. دولت و سازمان ملل متحد در حال ارزیابی نیازهای معیشتی و سایر نیازهای پس از وقوع سیل هستند. سازمان ملل متحد از همان ابتدای فاجعه از دولت و مردم ایران حمایت کرده است. ما از استانهای سیل زده لرستان، گلستان، ایلام و خوزستان بازدید کردیم. تلفات و خسارات بسیار قابل توجه است. سازمان ملل متحد تاکنون اقلامی ارائه کرده است از قبیل لوازم اضطراری بهداشتی برای بیماری‌های قابل انتقال و غیر قابل انتقال، وبا و کیت‌های بهداشت روانی و باروری. تجهیزات سرد کننده واکسن جهت احیای خدمات ضروری ایمنسازی. کیت‌های ویژه برای زنان و دختران حاوی لوازم ضروری بهداشتی، سلامتی و مراقبتی. کیت پناهگاه اضطراری و وسایل خانگی. بسته‌های غذای خانواده. سازمان ملل متحد همچنین به دولت کمک‌های فنی ارائه می‌دهد. این کمک‌ها شامل اقدامات کوتاه مدت، میان مدت و بلند مدت برای رسیدگی هرچه سریعتر به وضع معیشت و بازسازی خسارات وارده می‌شود. ما می‌خواهیم این نکته را مورد تاکید قرار دهیم که ایران سخاوتمندانه میزبان پناهندگان، عمدتاً افغانستانی‌ها طی 4 دهه اخیر بوده است. نحوه پاسخگویی به نیازهای این گروه‌ها بسیار دلگرم کننده است. سازمان ملل متحد به همراه جامعه بین‌المللی پس از کمک‌های فوری نجات بخش به حمایت از تلاش‌های دولت برای راهکارهای میان مدت و بلند مدت و برای جلوگیری و کاهش تاثیر بلایای طبیعی ادامه می‌دهد. طرح پاسخگویی سازمان ملل متحد که تنها قسمت کوچکی از مجموع تلاش‌های دولت برای بازسازی است، شامل 6 بخش می‌شود. این 6 بخش 115,000 نفر از افرادی را هدف قرار داده که بیشترین آسیب را در 4 استان نام برده دیده‌اند. در بخش سلامت، ارتقای دسترسی به خدمات نجات بخش و ضروری بهداشت و درمان عمومی، از جمله خدمات بهداشت جنسی و باروری. در بخش آموزش، حصول اطمینان از ادامه تحصیل دانش آموزان و دریافت حمایت‌های روانی اجتماعی. در بخش آب و تأسیسات بهداشتی، حصول اطمینان از برخورداری و دسترسی جوامع آسیب دیده به آب سالم و بهداشت، همچنین بازسازی تأسیسات بهداشتی. در بخش حفاظت، حصول اطمینان از دسترسی افراد آسیب دیده به حمایت روانی اجتماعی، همچنین تأمین نیازهای ویژه محافظتی زنان و دختران. در بخش تأمین پناهگاه، حصول اطمینان از بازسازی خانه‌های تخریب شده و زیرساخت‌های جامعه. سازمان ملل متحد در زمینه بازیابی هرچه سریعتر در همه بخش‌ها با توجه ویژه بر امور معیشتی تمرکز خواهد کرد. به منظور اجرای طرح پاسخگویی، سازمان ملل متحد علاوه بر 1.4 میلیون دلار که کارگزاری‌ها جمع‌آوری کرده‌اند، مبلغ 2 میلیون دلار نیز از صندوق مرکزی پاسخگویی اضطراری دریافت کرده است. از این مبلغ 600,000 دلار برای تأمین مجدد منابع کارگزاری‌ها و 1.4 میلیون دلار آن برای تأمین مایحتاج و ارائه خدمات برای مردم سیل زده است. با این حال، وجوه ارائه شده توسط این صندوق تنها 8% از نیازهای برنامه پاسخ را تأمین می‌کند. ما قویاً به چند جانبه گرایی متعهد هستیم و جامعه بین‌المللی را برای حمایت سخاوتمندانه در راستای اجرای کامل این طرح فرا می‌خوانیم. سازمان ملل متحد همچنان به ارتباط با جامعه بین‌المللی برای حمایت از دولت ایران و افراد نیازمند ادامه خواهد داد.
تأمین مالی این سازمان یکی از راه‌های حمایت از آسیب دیدگان سیل است. سازمان ملل متحد در ایران است تا تحولی ایجاد کند. هدف ما این است که هیچ کس نادیده انگاشته نشود.